درود بر شما دوستان گرامی، آراد هستم از englishforpersians.com. درس امروزمون در رابطه با comparative adjectives هست. Comparative adjectives یعنی همون صفتهای قیاسی. درسی که پیش از این داشتیم، اگر درس رو به ترتیب دیده باشید، درسی بود که ما میومدیم یک صفت رو در دو نفر، دو تا شهر، دو تا کشور، تو دو تا چیز میومدیم مقایسهش میکردیم. مثلا میگفتیم این دوتا از لحاظ سن یکی هم. مثلا هم سنن، هم قدن، هم وزنن، یه همچین حالتهایی رو. یعنی دو نفر یک صفت رو دارن، یه وزن رو دارن، یه قد رو دارن، یه یک سانن. اما این درس کمپیر هست، درس مقایسه هست. یعنی ما میایم میگیم که فلان چیز به اون یکی مثلا بلندتره، کوتاهتره، بزرگتره، کوچیکتره، نمیدونم، به هر حال یکیش بالاتر از اون یکی قرار میگیره توی یه صفتی. یعنی ما میخوایم حالا یاد بگیریم چجور اگر میخوایم در رابطه با دو تا چیز صحبت کنیم، بگیم کی از کی جلوتر، عقبتره توی هر شرطی، یا دو تا شی، یا دو تا گل، یا دو تا نمیدونم، دو تا حیوان، هر چیزی رو میخوایم با هم دیگه مقایسه کنیم، به چه شکل باید عمل کنیم، که این درس در این راستاست در رابطه با همین قضیه هستش. اوکی؟ که البته ربط داره به این که ما واژه‌مون اونجا گفتیم، مثلا میگیم از old as یا میگیم از beautiful as. چه old باشه چه beautiful باشه، کوتاه بلند، هر جور که باشه فرقی نمیکنه، ما از رو میذاشتیم. اما اینجا فرق میکنه. اگر واژه یک سیلابی باشه، کوتاه باشه، ما یک جور عمل میکنیم. اگر دو سیلابی، سه سیلابی اینها باشه، خب دوباره داستان فرق میکنه و ما باید یه شکل دیگه عمل کنیم. اوکی، از یک سیلابی ها شروع کنیم. این صفت هایی رو که دارید میبینید، این سمت، این صفت ها که اینجا قرار گرفتن، اینها همشون یک سیلابی هستن. حالا سه حرفی، چهار حرفی، پنج حرفی، اما یک سیلاب هستن. یعنی یه دونه صدای حروف صدادار رو ما میشنویم. مثلا چیپ، دو تا حرف صدادار داخلش هست، یه دونه ای هست، یه دونه ای، اما ما صدای ای رو فقط میشنویم. پس به صداست. اوکی، چیپ، یه صدای چه شنیدم، یه صدای ای شنیدم، یه صدای پ، نه چه نه پ، اینها که صدای چیز نمیدن، حروف صدادار نیستن، فقط اون ای هست و ای تنها حرف، تنها صدای حروف صدادار هست. به این ترتیب من میام میگم که این یک سیلابیه. اوکی، یک سیلابی یا یک بخشی هستش. بقیهشون هم باز به همین ترتیب، hot, late, nice, show, big. مثلا late، درسته من یه دونه ای توش دارم، یه دونه ای توش دارم، اما صدای ل و ت رو دارم به علاوه ای، دیگه بعد از ت صدایی رو ندارم، ای اصلا ساکن و بدون صداست. اوکی، پس من میگم لیت یک بخشیه. به این ترتیب ما اینجا الان 6 تا صفت یک بخشی داریم و برمیخوایم بگیم که حالا بزرگ رو داریم، آروم، یواش، آروم رو داریم و نمیدونم خوب رو. حالا میخوایم اینها رو بلندتر کنیم، مثلا بگیم بزرگتر، یواشتر، بهتر، خوبتر. برای اینها خب یه بخشن، ما میتونیم یه بخش دیگه هم بهش اضافه کنیم، یعنی اون واژه یه بخشی رو بکنیم دو بخشی و به راحتی ما میتونیم بهش ER بدیم. اوکی؟ پس big رو من میکنم bigger. اوکی؟ و پس از اون than رو میارم و این برای همشون هست، یه بخشی، دو بخشی، سه بخشی، تو هر شرایطی که باشه وقتی ما میخوایم کامپر کنیم، مقایسه کنیم یکی رو با یکی دیگه، باید همیشه از رو داشته باشیم. میگیم این از اون بزرگتره، این از اون کوچیکتره، این از اون نمیدونم قشنگتره، هر چیزی ما اون از رو داریم. اوکی؟ پس همونجور که توی زبان خودمون از رو داریم، توی انگلیسی هم باید than رو داشته باشیم. پس than فراموش نشه، than در انتهای همه اینها باید بیاد، اما به خود واژه چی اضافه کردیم؟ ER. اما اگه دقت کرده باشید میبینید که من big رو اون طرف که آبی دارمش اینجا دبل جی شده، یه دونه جی هم اضافه کردم. این رو اگر میخواید بدونید در موردش و نمیدونید که چرا جی شده دبل جی، اون وقت درس قواعد نگارش رو ببینید. توی درس قواعد نگارش توضیح داده شده که چرا مثلا ما با کی ها هست که میتونیم دبل کنیم حرف رو، توی اون کامل توضیح دادم. بریم سراغ درس همین درسمون، یعنی اون رو اونجا میتونیم ببینیم. پس به واژه‌مون میایم ER میدیم، بعد than.
زن که همون از هست، اما ای آر رو ما اینجا اضافه میکنیم که بگیم بزرگتر. حالا سلو هم به همین ترتیب مثل این مورد، میخوام بگم یواشتر، آهستتر، کندتر. به این ترتیب میام میگم slower، ای آر رو بهش میدم و چی میخوام؟ than. اون than حتما باید باشه. میگم slower than، big bigger than، slow slower than، nice nicer than. دوباره اینجا هم به همون ترتیب میگیم که خب این که nice یه دونه ای داره، مگه ما قرار نبود ای آر بهش اضافه کنیم؟ اگه این بود که باید میشد nice بعد یه دونه هم ای آر double ای میشد. چرا یه ای کمه؟ این ای رو باز دوباره تو همون درس قواعد نگارش میتونید ببینید که چرا ما مثلا این ای رو نداریم و برای late هم همین اتفاق میفته. late من بهش ای آر میدم later و بعد than، اما یه دونه ایش کم شد، یه ای آر بهش دادم، باز با این حال یه دونه ای داره. به این ترتیب این موارد رو میتونید توی درس قواعد نگارش پیداش کنید و اونجا توضیح کامل دادم. hot دوباره بهش ای آر میدم و دوباره بهش دن میدم و دوباره هم دبل تی میشه، اینجا هم دبل میشه، این رو هم میتونید اونجا پیدا کنید. پس big bigger than، slow slower than، nice nicer than، late later than، hot hotter than، cheap cheaper than. پس ما صفت یه بخشیمون رو ای آر بهش میدیم و than تا بتونیم صفت قیاسی بسازیم. حالا با این صفت من میتونم بگم کی از کی مثلا بزرگتره، نمیدونم کنتره، بهتره یا اینجور حالتهای. اینها رو میتونیم داشته باشیم.